شبکه‌های عمریه میگویند که مطرح کردند که در کتاب شریف کافی حدیث آمده که زمین در پشت ماهیه، ماهی در پشت شاخ گاوه و این ماهی مثلا سرفه کرده، در زمین زلزله به وجود آمده. و بر شیعیان طعن گرفتن که شما چطور همچین عقیده‌ای دارید. حدیث من دوستان عزیز نشان میدم به شما. اولا به اختصار من میخوام زود اینا رو بگویم، جوابش رو بگویم و همونطوری که میدانید ما جواب مفصل هم میتونیم بدیم که شما اگر خواستید اون رو بنویسید یک کتاب بشود. جواب مختصر 15 دقیقه 20 دقیقه میتونیم بدیم. خب الحمدلله رب العالمین، این فضل پروردگار عالم. اگر ما بخواهیم لشکر دشمن را فنا بکنیم، چندین ضربه محکم بزنیم، اونم بلدیم. بله، یک ضربه کاری بزنیم که لشکر برای دشمن را فلج بکنیم، اونم بلدیم. شکر خداوند. این کتاب شریف کافیه دوستان عزیز من. در این کتاب، این روضه کافیه، مجلد 8 جزء 8 صفحه 89 حدیث الحوتی علی ای شیء هو، ماهی بر روی چه چیزی؟ پرسیدم از امام صادق علیه السلام که زمین بر روی چیه؟ فرمود که زمین بر روی ماهیه. پرسیدم که ماهی بر بالای چیه؟ گفت ماهی بر آبه. پرسیدم آب بر بالای چیه؟ فرمود بر صخره هست. صخره بر چیزیه؟ صخره بر شاخ چیه؟ شاخ گاو نر. بله و گاو نر بر بالای چیه؟ گفت که گاو بر بالای خاکه. بله، گفتم که خاک بالای چیه؟ فرمودن که هیهات ذل علم العلماء، علم علما دیگر اونجا نمیرسد که خاک بالای چی چیزیه. خب بینندگان ما، این حدیثا بر ما طعن کردن. صفحه 255 حدیث 365 از امام صادق علیه السلام، اون ماهی که زمین را حامل میکند یک روز در دل خود گفت که بله زمین را با قوت خود حامل میکند. و پروردگار عالم یک پشه کوچیک بر او فرستاد که بعد اون به خاطر اون سرفه کرد و زمین به خاطر اون فمکث بعد ذلك 40 یوما، ما اون پایین افتاد. بعد از 40 روز او را دوباره اون ماهی را بلند کرد و هر وقتی که خداوند متعال میخواد در زمین زلزله بشود، اون ماهی مثلا حرکتی میکند و استرابی پیدا میکند و زمین زلزله پیدا میکند. خب اینا ما با اجمال با سرعت نقل کردیم به خاطر اینکه میخوایم این را زود جواب بدیم و زیاد معطل نکنیم. جماعت عمریه این را بر ما اشکال کردن که ببینید شما کتاب کافی شما همچین خرافاتی دارند. خب این جماعت کافریه، شبکه‌های عمری شبکه‌هایی هستند، اینا از لحاظ علمی مفلس هستند. اینا از لحاظ علمی دست اینا خالی هست. اینا غافل از این که این احادیث در کتاب‌های خودشان هم با اسانید خیلی صحیح وارد شده. لذا این اشکالی نیست که فقط بر شیعه باشد. اگر قرار اشکال باشد بر شیعه هست و بر مخالفین، بر هر دو موجوده، نه تنها بر شیعه. چون این احادیث و این روایات در کتاب‌های خود اینها موجوده و من بنا دارم که بینندگان محترم این مطلب را با خیلی اختصار خدمت شما به عرض برسانم، نه با تفصیل. بینندگان محترم، در کتاب تفسیر طبری ملاحظه بفرمایید، در غیر تفسیر طبری در کتاب مسند بزار و غیر کتاب ها این احادیث آمده. ملاحظه بفرمایید، حدیث طولانی از عبدالله ابن عباس، جامع البیان عن تأویل آیه القرآن الکریم، محمد ابن جریر الطبری تبع دارالفکر، که در سال 1430 در دارالفکر بیروت این کتاب چاپ شده. بینندگان محترم، در اینجا خدمت شما عرض کنم که در صفحه 256 این کتاب در تفسیر سوره بقره در ذیل آیه 29 به حدیثی که به صحیح است به سند مسلم و ما صحت این حدیث را ثابت میکنیم. حدثنی موسی بن هارون حدثنا عمرو بن حماد حدثنا اصباط عن سدی في خبر ذكره عن ابي مالك وعن ابي صالح عن ابي عباس وعن مر عن ابي مسعود. ببینید بینندگان محترم، این سند که اینجا هست، موسی بن هارون حدثنا عمرو بن حماد حدثنا اصباط عن السدی. این جناب سدی یک کتاب تفسیری داشته، کتاب سدی تفسیری داشته و علمای عمریه تصریح کردن که این تفسیر در دست علما بوده و این یک کتابی بوده که روایت شده، گرچه این سند قبل از این هم
موسى بن هارون حدثنا عمرو بن حماد حدثنا عصبات عن السدي. این سند صحیح به شرط مسلم. این سند هیچ گونه اشکالی ندارد. بله. علمای عمری هم میگویند که این حدیث مکرر، این تفسیر سدی معروف بوده و مشهور بوده نزد علما دیگر. الان این در دست ما نیست این تفسیر، و سند این تفسیر همینه که عصبات بن نصر روایت کرده از سدی و تفسیر این کتاب را نقل کرده، این تمام این کتاب را. و تبری در کتاب خود مکرر اینجا برمیگردد از این مطلب نقل میکنه. این سند را خوب یادتان باشه. عمرو بن حماد اثبات عن السدی، بله، عن ابي مالك وعن ابي صالح عن ابن عباس وعن مره عن ابن مسعود وعن ناس من اصحاب النبي صلى الله عليه و آله وسلم. این سندشه. در جاهای مختلف در کتابهای مختلف این سند رو شما میبینید، در کتاب مستدرک علی الصحیحین و غیر آنها و در کتابهای ذهبی و غیر آنها. این سند که در جاهای مختلف آمده سند تفسیر سدی هست که از عبدالله بن مسعود و از ناس من اصحاب النبی صلی الله علیه و آله و چندین صحابه این تفسیر را نقل کرده و این سند نزد فرقه عمریه به شرط مسلم صحیحه. خب در این سند هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا ثم استوى الى السماء فسواهن السبع سماوات. در اینجا آورده که خداوند متعال روی عرشش، کان عرشه علی الماء، عرشش بر آب بود، چیزی را غیر از آب خلق نکرده بود. اول چیزی را که خلق کرد اخرج من الماء دخانا، از آب دودی بیرون آورد. فارتفع فوق الماء فسما علیه، بعد اون دود از آب بالا شد و روی آب رفت. از آب که بالا رفت اون بالا شد، به خاطر اینکه دود بالا رفت، اون به خاطر اون بالا شدن دود که بالا شدن از سمو هست، آسمان را سمو گفتن چون دود اونجا بالا رفت. ثم ایبس الماء، بعد ما خشک شد، فجعله ارضا واحده، پس این آب که خشک شد این را ارض واحد قرار داد. ثم فتقها، بعد این زمین را، ارض واحده را پاره پاره کرد، 7 زمین قرار داد. فی یومین فی الاحد و الاثنین، در 2 روز، در روز یکشنبه و دوشنبه. خلق الارض على حوت، پس ارض را به خداوند متعال خلق کرد بر ماهی. والحوت هو النون الذي ذكره في القرآن الكريم، و حوت همون نونی است. و النون اذ ذهب مغاضبا، نون به معنای ماهی است. نون در قرآن کریم به معنای ماهی. و اینها در زید آیه کریمه سوره قلم، نون والقلم ما یسطرون، میگن این نون همون ماهیه، خدا به همون ماهی که روی زمین روی اون قرار گرفته و اون ماهی قسم خورده. متوجه هستید؟ و النون ذكره في القرآن، نون والقلم والماء يسطرون. والحوت في الماء، والماء على ظهر صفا، والصفات على ظهر ملك، والملك على صخرة، والصخرة في الريح. بله، ماهی در این ماهی که زمین بر او قرار گرفته، این ماهی خودش در آبه. آب در پشت یک سنگیه و این سنگ در پشت یک ملکیه و این ملک فرشته در بالای یک صخره‌ایه و این صخره بالای هوا هست. و خلاصه بینندگان و اون بعدش خیلی حرفای دیگر داره. این حدیث بینندگان محترم صحیح به شرط مسلم. چطور بینندگان محترم و کسان دیگر این را روایت کردن؟ الان من به اختصار تصحیح سند میکنم و ان شاء الله العزیز برایتان ثابت میکنم که این حدیث صحیحه. خب بینندگان محترم، این کتاب مستدرک بر صحیحین، مستدرک علی الصحیحین، جزء ثانی، طبع دارالفکر که در سال 14 در دارالفکر بیروت این کتاب چاپ شده. بینندگان عزیز ملاحظه بفرمایید، صفحه 388، صفحه 388 حدیث 3123. حدثنا ابو محمد احمد بن احمد الصفار العدل، حدثنا ابو احمد بن محمد بن نصر، حدثنا عامر بن طلحة القناد، حدثنا أصباط بن نصر عن السدي عن أبي مالك عن ابن عباس في قوله تعالى. همون سنده سدی از ابی مالک، تازه اون سندی که داشت، سندی که در کتاب تفسیر طبری بود، سدی از ابی مالک و ابی صالح عن ابن عباس، یعنی تازه 2 نفر اینجا دو نفر کنار هم واسطه داشت که دوش ثقه بودن. و در اونجا و مره عن ابن مسعود هم داشت و ناس من ناس من اصحاب النبي صلی الله علیه و آله. این در تفسیر سدی، در تفسیر صفا و مروه گفت هذا حدیث صحیح علی شرط مسلم، حدیث 3123 3123. وافقه الذهبي في التلخيص على شرط مسلم، وافقه الذهبي في التلخيص على شرط مسلم. پس به اعتراف الذهبي این حدیث صحیح به شرط مسلم.
باز بینندگان محترم همین حدیث را همین سند را در جای دیگر در مجلد سوم مستدرک صحیحین ملاحظه بفرمایید. این مستدرک صحیحین، مستدرک صحیحین عن الحاکم جزء ثالث طبع دارالفکر. در اینجا بینندگان عزیز اگر ملاحظه بفرمایید صفحه 165 کتاب تواریخ المتقدمین من الانبیاء والمرسلین صفحه 165 حدیث 4100 خدمت شما عرض کنم. ده اخبرنا محمد بن اسحاق الصفار حدثنا احمد بن ناصر حدثنا عمرو بن طلحه حدثنا عن اصباد عن السدي عن ابي مالك عن ابن عباس وعن مر عن ابن مسعود واناس من اصحاب النبي صلى الله عليه واله. نفس سند تاریخ طبری با این اختلاف که تاریخ تفسیر طبری عن ابي مالك و ابي صالح عن ابن عباس تازه اون بهتر بود. خیلی خوب. 4110 اینجا بله 4110 وافقه الذهبي في التلخيص على شرط مسلم. به شرط مسلم این حدیث صحیح. در ذیل این حدیث حافظ حاکم نیسابوری میگوید هذا حدیث صحیح على شرط مسلم ولم يخرجه. حدیث صحیح به شرط مسلم. به شرط مسلم این حدیث صحیح. خب بینندگان محترم در جاهای دیگرش این حدیث را که از مره از عبدالله ابن مسعود منحصرا آمده باز اون را تصحیح کرده به شرط مسلم. ملاحظه بفرمایید. المستدرك على الصحيحين مجلد دومین الجزء الثاني طبع دارالفکر المستدرك على الصحيح. در اینجا بینندگان صفحه 376 صفحه 376 تفسیر سورة الفاتحة. أخبرني أبو أحمد محمد بن إسحاق بن الصفار العدل حدثنا أحمد بن ناصر حدثنا عمرو بن طلحة القنات حدثنا أصباط بن ناصر عن إسماعيل بن عبد الرحمن السدي عن مرة الحمداني عن عبد الله بن مسعود وعن ناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله مالك يوم الدين يوم الحساب. هذا حديث صحيح على شرط مسلم. وإن سند تشریفاتی بینندگان است. این سند روایت کتاب سدی هست و همین روایت کتاب سدی را مکرر تفسیر سدی را و همون نفس سندیه که در کتاب چی بود تاریخ تفسیر طبری بود هم ذهبی تصحیح میکنن به شرط مسلم، یعنی به اعلی درجه اتقان و جودت نهایت صحت را داره. و هم ذهبی و هم حاکم گفت هذا حدیث صحیح على شرط مسلم. حدیث 3072 وافقه الذهبی في التلخیص على شرط مسلم. باز بینندگان عزیز همین سند را در جای دیگر ملاحظه بفرمایید. در مجلد سوم صفحه 172 المستدرك على الصحيحين جزء ثالث دار الفكر صفحه 172 ذكر يعقوب بن اسحاق بن ابراهيم الخليل روايه 4131 بله حدثنا احمد بن ناصر حدثنا عمرو بن طلحة حدثنا أصباط بن ناصر عن السدي عن مرة عن عبد الله وأما الأسباط فهم بنو يعقوب هذا حديث صحيح على شرط مسلم. همون سند 4131 وافقه الذهبي في التلخيص على شرط مسلم. پس بینندگان عزیز مکرر این حد سند. حالا من میتوانستم این سند را تصحیح بکنم کتاب رجال را نشان بدم که تک تک اونها ثقه هستند. این کار را نکردم. این سریعتر بود که تصحیح ذهبی را به شرط مسلم مکرر برایتان نشان بدم. باز بینندگان محترم حدیث دیگری را در این باب برای شما نشان بدم. من اینو خواستم برای شما به اجمال به عرض برسانم. این حدیث را ملاحظه بفرمایید بینندگان عزیز و نمیخوام که اینجا تفصیل صحبت بکنم در بابت این حدیث. خب روایت مستدرک صحیحین المستدرک علی الصحیحین بله جزء ثالث طبع دارالفکر. در اینجا بینندگان محترم در صفحه 101 تفسیر سوره قلم حديث أول أخبرنا فلاني عن أبي ذبيان عن ابن عباس إن أول شيء خلقه الله القلم. أول چیز را که آفرید قلم بود. به او فرمود که بنویس. گفت چی بنویسم؟ گفت قدر را بنویس. فجرى من ذلك اليوم بما هو كائن الى ان تقوم الساعه. خب اون قلم نوشت. بعد عرشش روی آب بود. از آب بخار بلند شد. از اون بخار آسمان درست شد. بعد ثم خلق النون خداوند متعال ماهی را آفرید. فبسطت الارض عليه
پس خداوند متعال بر روی اون ماهی بله زمین را پهن کرد. والارض على ظهر النون، پس زمین بر روی پشت ماهی. فضرب النون فمادت الارض فاثبتت بالجبال، پس اون ماهی استراب پیدا کرد، تکان پیدا کرد، زمین یک کمی بله مضطرب شد. پس خداوند کوه را آفرید که با اون کوه زمین مستقر شد. فان الجبال تفخر على الارض، پس کوه بر زمین فخر میجویند. هذا حدیث صحیح على شرط الشیخین. 3890 وافقه الذهبی فقال على شرط البخاری و مسلم، به شرط بخاری و مسلم، مانند همون حدیث شیعه که بله زمین در پشت ماهی هست و اون ماهی تکان خورده، زمین زلزله پیدا شده. پس این جماعت عمریه که مسخره میکنن، خب این اول نگاه بکنن در کتاب خودشون هم موجوده، اما معنای این حدیث چیه؟ اون مرحله دیگریه. آدمی که هوچیگری را میاندازه، آدمی که مسخره بازی در میاره، خب اون به شرط بخاری و مسلم علمای خودشون هم روایت کردن. بعد میگید که ناسا امریکا مثلا سفینه فرستاده در فضا، اونجا ماهی نبوده. آها بیا درستش بکن، ماهی نبوده. خب اون وقت ماهی نبوده، بشه الله یاری زنگ بزن بگو معنای این حدیث چیه. این حدیثنا صعب المستصعب، حدیثنا صعب المستصعب. تفسیرش کجا هست؟ تفسیرش اون کسی که خدا به او یک مقدار علم داده باشه معنای این حدیث را میدونه، اون کسی که ندانسته باشه او بیچاره است. حدیث 3891 عن الاعمش عن ابي ظبيان عن ابن عباس نون والقلم وما يسطرون. عفوا بله خیلی خوب، نه این حدیث به اون ربط نداره دوستان. خیلی خوب دوستان، این حدیث را دید در کتاب تفسیر طبری. این حدیث به چندین سند آمده در تفسیر طبری، در تفسیر سوره قلم. ملاحظه بفرمایید. جامع البيان عن تأويل آية القرآن الكريم للطبري جزء 28 جزء بله تبع دار الفكر. در این کتاب بینندگان محترم تفسیر سوره قلم، القول في قوله تعالى نون والقلم ما يسطرون 26763 همونه که نون ماهی بله زمین. فتحركت الارض فمادت که فبسطت الارض على ظهر النون که زمین بر پشت ماهیه. با سند دیگر از تمیم ابن المنتصر روایت. این محمد ابن المثنى از رجال بخاری مسلم. حدثنا محمد ابن ابي عدي از رجال بخاری. حدثنا شعبه ابن الحجاج از رجال بخاری مسلم. حدثنا سليمان وسليمان ابن مهران الاعمش من رجال البخاري ومسلم عن ابي ظبيان من رجال البخاري عن ابن عباس. این حدیث به شرط بخاری و مسلم، باز به سند دیگر روایت کرده همون که زمین در پشت ماهی. باز به سند دیگر اینجا آورده بله که زمین در پشت ماهی هست. با چندین سند اینجا روایت کرده که زمین بر پشت ماهی هست. خب بینندگان محترم، اون ماهی تکان میخوره، در زمین زلزله پیدا میشود. اینجا جواب این حدیث چیه؟ خب اولا بینندگان محترم، اگر ما گفتیم ما معنای حدیث را نمیدانیم، این کدام ضرری نکردیم. بله شما بگویید که ما ناسا فرستادیم، آمریکا سفینه فضایی فرستاده در فضا، دیده که اونجا ماهی نیست، زمین بر روی ماهی سوار نیست. معنای این حدیث چیه؟ خب ما بله چون برای ما ثابت شده که اهل بیت علیهم السلام صادق القول هستند، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم صادق القول. اگر از اونها به یک حدیث رسید که ما معنایش را نفهمیدیم، ما میگیم معنایش را، مقصودش را نمیفهمیم. مقصود و معنای اینا قطعا این نیست که زمین یک حیوانی اونجا هست به نام ماهی و به اسم ماهی و این زمین در پشت او هست و اون تکان میخوره و این زمین مثلا زلزله پیدا میشه. ماهی هم در شاخ گاوه. معنایش این نیست. چون بله شما میگید که فضا نوردام رفتن عکس گرفتن، نیست همچین چیزی. پس ما میگیم معنایش رو نمیدانیم و خیلی چیزا از در دنیا ما معنایش رو نمیدانیم. ما ادعا نکردیم که ما همه چیز را بدانیم و اهل بیت علیهم السلام هم در این بابت فرمودن. بینندگان محترم، علم و ایمان را یاد بگیرید. از کجا؟ شبکه آل محمد علیهم السلام، شبکه اهل بیت علیهم السلام. ببینید دوستان عزیز، کتاب الاصول من الکافی نوشته مرحوم کلینی تبع دار الکتب العلمیه جزء اول، در اینجا ملاحظه بفرمایید صفحه 401. باب فيما جاء ان حديثهم صعب مستصحب.
امام باقر علیه السلام فرمودن که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن که حدیث آل محمد صعب است، مشکل است، مستصعب، خیلی مشکله. اینطوری نیست که شما هر حدیث را بفهمید. شما بعضی حرفای ما را میفهمید، بعضی حرفای ما را نمیفهمید، معنایش متوجه نمیشوید. اگر متوجه نشدید تکذیب نکنید، بگید دروغه، حدیث دروغه. کافی بله، کافی نه. دست آقای قزوینی اگه این حدیث رو بدید، برای شما اول کاری که کتاب شریف کافی را قصابی میکنه. ما نه کافی همش صحیح نیست. کافی روایت ضعیف دارد، روایت مجهول دارد، بعضی روایتش صحیحه. اونایی که ولایت فقیه را ثابت میکنه اونها صحیحه، بقیه‌اش صحیح نیست. قزوینی، شبکه ولایت، مکارم شیرازی، اینها چون خودشان نادان و جاهلند، اصول دین را بلد نیستن، آدم یک حدیث را نفهمید تکذیب نمیکنه. من میگم من نمیدانم معنایش. معنایش نیست که حدیث دروغه. یک کسی راستگو نقل کرده، گفته این کتاب را من می‌نویسم، احادیث آل محمد علیه السلام را جمع‌آوری میکنم. از راستگویان جمع‌آوری کرده و بهترین کتاب شیعه است. من به خاطر اینکه من یک مسئله را نمیفهمم، من چرا بیام مذهب را تضعیف بکنم و خلاف مذهب صحبت بکنم، حدیث را تضعیف بکنم؟ ببینید دوستان عزیز، ان حدیث آل محمد علیهم السلام صعب مستصعب لا یؤمن به الا ملک مقرب او نبی مرسل او عبد امتحن الله قلبه للایمان. به کلام آل محمد علیهم السلام ایمان نمی آورد مگر ملک مقربی، فرشته مقرب، یا نبی مرسلی، یا یک بنده خدایی که قلب او را خدا به قلبش ایمان داده. آدم مؤمن به کلام آل محمد علیه السلام ولو سخت باشه، معنایش را نمیفهمم، متوجه نمیشم. مولای من، آقای من، مقصودش چی بوده؟ عقل من کوتاه هست، من متوجه نشدم، ولی حتما معنایی دارد، من متوجه نمیشم. انسان مؤمن این چنینه. خب اما انسانی که خدا به او ایمان نداده میگه نه این حدیث دروغه، پدر سوخته، خدا تو را لعنت کنه، تو میگی کتاب شریف کافی را به خاطر این یک جای عقلت نمیرسد او را میگی تکذیب میکنی، خدا تو را لعنت میکنه، ملعون. فما ورد عليكم من حديث آل محمد عليهم السلام صلى الله عليه وآله فلانت له قلوبكم وعرفتموه فاقبلوه. هر حدیث از آل محمد علیهم السلام برای شما رسید که دل شما برای آن نرم شد و آن را شناختید، معنایش را فهمید، اون را قبول بکنید. و مشمعزت منه قلوبكم و انکرتموه فردوه الى الله و الى الرسول صلی الله علیه و آله. اما یک حدیثی که به دل شما نچسبید، معنایش هم نفهمیدید که معنایش به دل شما هم نچسبید، والله به دل نچسبید، معنایش را هم نفهمیدید، بس چیکار بکنید؟ این خبر را زود بگید که دروغ گفته. کلینی اونجا نشسته از خوارج، نمیدونم از واقفی، از انسان‌های ضعیف اونجا جمع‌آوری کرد. الیاذ بالله، خاک بر سر اون جماعتی که این دروغا را میبندد، مذهب را ضعیف میکنن. بحار الانوار را میگن که این کتاب نه، بله اغلب این کتاب الیاذ بالله ضعیفه. خاک بر سر شما کافر هستید. روحانی اگه این حرف بزنه کافره، دشمن دینه. بله اگر یک قلبی حدیث به دل شما ننشست، معناش متوجه نشدید، معناش مورد قبول شما واقع نشد، فردوه الى الله و الى الرسول صلی الله علیه و آله و الى العالم من آل محمد علیه السلام. معنایش را برگردانید، این حدیث رو بگید ما نمیدانیم. امام زمان علیه السلام آمدن، اون زمان ایشان بیان میفرمایند معنای مقصودشان چی بوده از این حدیث، ولی ما در اونجا نبودیم. امام عصر علیه السلام یک چیزی فرموده، امام رضا علیه السلام یک کلامی فرموده، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم یک کلامی فرموده، ما معنایش را درک نمی‌کنیم، ما زود نمی‌بینیم دروغه. و انما الهالك ان يحدث احدكم بشيء منه لا يحتمله. انما الهالك ان يحدث احدكم بشيء منه لا يحتمله فيقول والله ما كان هذا والله ما كان هذا والانكار والكفر. هالك كسيه. وإنما الهالك أن يحدث أحد بشيء منه لا يحتمله فيقول والله، بل إن يحدث خوانده بشد، يحدث بصيغه مجهول، هلاك میشود اون کسی، بیدین میشود، کافر میشود اون کسی که یک حدیث از آل محمد علیه السلام به او میرسد که عقلش به او نمیرسد که معنایش چیه، فورا میگه نه این دروغه، این دروغه، تکذیب نکنید که دروغه و من معنایش را نمیفهمم. خب این موقف ما هست نسبت به احادیث که ما نمیفهمیم. اما این حدیث ماهی و حدیث شاخ سور، این که خیلی راحت و آسانه بینندگان محترم.
زمین بر پشت ماهی، ماهی بر شاخ گاوه. این که خیلی آسانه. من تعجب میکنم که اینجا کسی این مطلب را من در کتب علما ندیدم که بیان کرده باشن. معناش خیلی آسانه. بینندگان محترم، کواکب که در آسمان هستند، اغلب اینها ستاره، وقتی یک مجموعه از ستارگان جمع میشوند در زبان عربی با اینها کوکبه میگویند. کوکبه مجموعه ستاره ها که یک شکل خاصی داره، اینا کوکبه میگویند. در زبان انگلیسی با اونا میگن constellation. در زبان فارسی نمیدونم بهش چی میگن، کهکشان میگویند، constellation رو کهکشان میگویند یا چیز دیگر میگن. علا کلا مجموعه ستارگان شکل خاصی داره و این مجموعه ستارگان خیلی زیاد عدد اینا و عموما اینها را عرب ها اسامی چی دادن؟ حیوانات دادن. حمل، بله، ثور گاو نر. حمل چیه؟ حمل ظاهرا بره هست منظور. حالا من دوباره نگاه میکنم از یاد رفت. حمل. جوزا ستاره هست که خیلی روشنه، مجموعه ستارگان خیلی روشنه و بله به شکل چیه میگوین؟ به شکل دو تا طفل یک همدیگر را بغل کردن. مجموعه ستارگان وقتی نگاه کنید جوزا. سرطان به خارچنگ، مجموعه ستارگان به نام خارچنگ، به شکل خارچنگ. اسد مجموعه ستارگانی، اینها که بروج 12 هستن. غیر از این بروج 12 خیلی دیگر مجموعه های ستاره ها هستن شکل حیوانات. اونا را الان من میگویم بهشون. اسد به شکل شیر، میزان به شکل ترازوی. مجموعه ستارگان نگاه کنی شکل ترازو رو دارند، شکل ترازو رو. بله. سنبله هست، سنبله به شکل خوشه گندم. همینطور عقرب هست، جدیه مثلا بزغاله به شکل بزغاله. مجموعه ستارگان نگاه کنی شکل بزغاله هست. در سابق بینندگان عزیز که هوا آلودگیش کم بود و شهرها چراغانی نداشتند، شهر چراغانی نبود. شهرهایی که چراغانی دارد اینها آلودگی نوری دارد. فضای شهر چون چراغ زیاده، نور زیاده، ستاره رو شما نمیبینید در شهرها و دیگر دودم زیاده، غبارم زیاده. در سابق مثلا مردم اولا که چراغ زیاد برق نبود و ثانیا آلودگی هوا نبود، نه ماشینی بود، نه کارخانجاتی بود، نه صنعتی بود، چیزی نبود. لذا ستارگان را مردم زیاد میدیدند و در تابستان ها مردم عموما بیرون میخوابیدند، عرب ها هم بیرون میخوابیدند و اغلب مردم در شب سفر میکردند به خاطر که روز گرم بود. خاورمیانه، ایران، عراق، این کشورها همش روزاش گرم، شبها سفر میکردند و لذا وقتی که شبها سفر میکردند خیلی انس داشتند مردم با ستارگان و منجمین این ستاره ها را اسم گذاری کردند، مجموعه های مختلف را شناسایی کردند. از سابق الایام اینها را اسم گذاری کردند، بسیاری از اینها را به اسم حیوانات. ملاحظه بفرمایید دوستان عزیز، کتابی هست به نام کتاب الصور الكوكب 48، کتاب صور الكواكب 48، کتاب صورت 48 کواکب، نوشته ابوالحسین عبدالرحمن ابن عمر رازی المعروف بالصوفی، نوشته عبدالرحمن صوفی، از علمای قرن 4 هجری بوده، منجم بوده ایشان. این کتاب چاپ کجا هست؟ چاپ دارالآفاق الجدیده بیروت. خب در این کتاب دوستان عزیز بله چیاشو ببینید؟ کوکبت الدر الاصغر، کهکشان خرس کوچک، الدب الاکبر، خرس بزرگ، کوکبت التنین، کوکبت قیقاوس، غیر اینها کواکب الطائر. مثلا شما حالا ما یک کوکبه دجاجه مثلا صفحه 70 ایشون گفته، صفحه 80 ما 70 ببینیم. کوکبه مرغ، کهکشانی که به شکل مرغ، عکساش ما آورده ایشون. این کوکبه کیکاوسه، کوکبه بله مجموعه ستارگانی که به شکل یک آدمه، به شکل یک پادشاه. حالا ببینید دوست، حالا شاید این کواکب به این شکل نباشند چون این کواکب حرکت داره. ستارگان، مجموعه ستارگان اینها حرکت اینا خیلی خفیفه. هزاران سال که میگذرد شکل اینا کمی عوض میشود. ستاره ازم دور میرن، نزدیک میرن. اون که به شکل بره بود یک شکل دیگر در میاد. متوجه هستید؟ شکل ها تغییر میکنه. خب اما در سابق حالا هم شاید باشه چون اینها حرکاتشان خیلی بطیئه، حرکاتشان زود اینطوری مشاهده نمیشود.
این کوکبه کیکاووسه، مجموعه ستارگان که به شکل کیکاووس پادشاه ایران، به نام پادشاه ایران اسم گذاری شده. اینجا یک ستاره هست، دیگر ستاره، دیگر ستاره. اینم دربارش اینجا توضیح داده، اسمای کواکب را، اسمای ستارگانی که در اونجا در مجموعه کیکاووسه. بله، ستاره عواد به شکل آدم بوده، به شکل یک فردی بوده، به شکل کاسه. بله، این ستاره شخصیه که به صورت صورت الجاثی على ركبتيه على ما ترى في الكره. بله، مجموعه ستارگانی به شکل یک آدمیه که به داست در دستشه، به صورت یک آدمیه که در داست در دستشه و به زانو نشسته. اگر خوب نگاه کنی آسمان پاک باشه، حداقل سابق این چنین بوده. اینا که نگاه کردن منجمین سابق این مجموعه ستارگان را به این شکل دیدند. بله، این مجموعه به سنگ پشت، مجموعه ستارگان به صورت مرغ، این همون طائر دجاجه به صورت مرغ، مجموعه ستارگان که اگر مجموعه اینا رو نگاه کنید قشنگ پیداست که صورت مرغ. خب بینندگان، این مجموعه ستارگان خیلی زیاده اینجوری به شکل حیوانات. بله، این که حالا بعید نیست در زمان حالا من نمیگم که حتما معنای حدیث اینه که زمین بر پشت ماهیه، قطعا این که منظور این باشه که یک حیوان بزرگ، یک ماهی بزرگ زمین پشت آن قرار گرفته نیست. اما ببینید در فضای خارج از زمین ستارگان، میلیاردها ستاره هست، میلیاردها کهکشان هست، مجموعه های خیلی زیاد موجوده. علم نجوم سابق هم، علم نجوم و علم هیئت اینها ستارگان را خیلی به اون شکلی که ظاهر میشد به اون شکل اسم گذاری میکردن. مثلا عرض کردم ما ستاره ماه ثور، برج ثور که میگن گاونر، ثور یعنی گاونر، برج فروردین. بله، بعد از فروردین چیه؟ اردیبهشت میگن ایرانی ها، من نمیدونم. خب چیه ثور؟ برج ثور یعنی گاونر. این گاونر، این به شکل گاونر بوده، ستارگان بوده به مجموعه مثل گاونر. خب هیچ بعید نیست که در این فضایی که خداوند متعال قرار داده، زمین در این فضا قرار گرفته، در این فضا اینا ماشاءالله ستارگان قرار دارد، میلیاردها میلیارد، و حدش را خدا میداند که این فضا تا کجا امتداد پیدا کرده. خدا میداند که چقدر بزرگه. این میلیاردها میلیارد ستاره وجود قرار دارد، اشکال مختلف قرار دارد. غیر ستارگان بینندگان محترم، اشیاء بدون نور، ولی اجسامی که در این فضا حرکت دارن و نور ندارن، اونها هم قرار دارن. و غیر از اونها بینندگان محترم، در این فضای بین ستارگان، در این فضای بین کواکب، در اینجا بله غبارهای وجود دارد، غبارهای خیلی زیادی وجود دارد که این غبارها هم بله هستند و همه اینها بر یکدیگر تأثیر دارند. ستارگان بر همدیگر تأثیر دارد، کهکشان بر کهکشان دیگر تأثیر دارد، یک منظومه بر منظومه دیگری تأثیر دارد. بعید نیست که این معنا بینندگان محترم که زمین بر پشت ماهی قرار دارد، که هم در احادیث شیعه آمده هم در احادیث عمریه آمده، معنایش همین باشد که که پشت مثلا این کهکشان دو رو دارد، یک رویش نورانیه، یک نورش تاریکه. مثلا اون روی تاریکش زمین در مقابل اون قسمت تاریکش قرار گرفته و این کهکشان ها چون به هم دیگر تأثیر دارند، قوه جاذبه دارند، قوه دافعه دارند، این بله زمین تحت تأثیر این کهکشانی هست که زمین در برابر او قرار گرفته و از او تعبیر شده به حوت، تعبیر شده به ماهی، و او بعد در برابر کهکشان دیگر قرار گرفته که او مثلا شکلش به صورت شاخ چیه؟ شاخ گاوه مثلا. این احتمال دارد که به این معنا باشد. بله، و اینها بله قطعا زمین تحت تأثیر اجرام سماوی دیگر قطعا قرار دارد. این زمین شب و روز اینجا از کجا پیدا میشه؟ به خاطر اینکه زمین دور خورشید میچرخه و دور خودش میچرخه و حرکت میکنه، سالما هستن هم از این پیدا میشود و اون کواکب هم بر زمین تأثیراتی داشته باشند که گرچه علم امروز کشف نکرده، به خاطر اون تأثیرات بعضی وقتا در زمین زلزله های پیدا بشود. این چیز نیست که از نظر عقلی یک امر مسخره‌ای باشد. این کاملا محتمله و احتمال دارد
یک روزی کشف بشود و احتمال دارد معنای کلام امام علیه السلام این باشد یا معنای دیگری باشد که ما درک نمی کنیم. اما و هر یک چیزی اگر در کلام ائمه اطهار علیهم السلام آمد، بله اون را اگر ما معنایش را فهمیدیم تصدیق میکنیم، میگیم معنایش اینه. اگر متوجه نشدیم حدیث را تکذیب نمیکنیم، میگیم معنایش درسته اما معنایش را ما متوجه نیستیم و امام علیه السلام تشریف آوردن معانی را بیان میکنند. لذا دوستان عزیز، به خاطر اینکه یک حدیثی را یک حدیثی به ذهن ما نرسید ما او را فوراً تکذیب بکنیم، این شیوه انسان‌های نادانه. در همین احادیث عمریه زیاد آمده و به احادیث سندهای صحیحه آمده که وقتی ماهی تکان میخورد در زمین زلزله به وجود میاد. شبکه‌های عمریه اگر شیعه را میخوان مسخره بکنن به خاطر این احادیث، خودشان چی جواب میدن از این احادیث؟ اون در کتاب این که مشترکه بین ما و اونها. لذا بینندگان این ثابت میکنه که شبکه‌های عمریه چقدر مفلس و نادانند. اینا اگر جرأت داشتن میامدن در مسائل امامت با ما مناظره میکردن. شکر خداوند متعال که توانستیم این مباحث را خدمت شما به عرض برسانیم.